مطمئناً با وبسایت‌ها و اپ‌های موبایل زیادی سر و کار داشتید و از اونها استفاده کردید. آیا تا به حال تصور کردید که تمامی این وبسایت‌ها و اپ‌های موبایلی که روزانه دارید ازشون استفاده می‌کنید توی پشت صحنه‌شون چی می‌گذره و اصلاً چطوری کار می‌کنن؟ هدف من از تهیه این ویدیو پاسخ به یه تعداد سوال مهم تو این زمینه است. بک‌اند چیه؟ تفاوت بک‌اند و فرونت اند به چه شکل هستش؟ اگه بخوایم به یه توسعه دهنده بک‌اند تبدیل بشیم چقدر زمان میبره؟ مثلا یه بک‌اند کار چه تخصصایی باید داشته باشه؟ چه زبانهای برنامه‌نویسی و فریمورک هایی برای بک‌اند وجود داره؟ بازار کار بک‌اند به چه شکله؟ چه داخل ایران، چه خارج از کشور؟ میزان متوسط درآمدش چقدر هستش؟ تو این ویدیو سعی میکنم به تک تک این سوالا به صورت تخصصی پاسخ بدم. پس اگر علاقه‌مند به این موضوع هستید در ادامه با من همراه باشید. سلام، مهندس سلیمی هستم و اینجا کانال خانه برنامه نویسانه. موقعش رسیده که به تک تک سوالاتی که مطرح شد به صورت تخصصی پاسخ بدم. اولین سوال این بود که بک‌اند چیه؟ مارک آندرسن خالق نتاسکیپ میگه که بک‌اند به عنوان قلب هر برنامه نرم افزاری عمل میکنه. اگه قلب به درستی کار نکنه هیچ تلاشی دیگه نمیتونه موفق باشه. ما برای اینکه بتونیم دقیقا متوجه بشیم که بک‌اند چی هست و به چه نحو عمل میکنه و کارایش به چه صورت هست، بهتره که بیایم با سوال دوم شروع کنیم. سوال دوم ما چی بود؟ تفاوت فرونت اند و بک‌اند به چه شکل هست؟ اگر بتونیم به این سوال دقیق پاسخ بدیم، شما وقت جایگاه بک‌اند رو متوجه میشید و متوجه میشید که بک‌اند به چه شکل داره کار میکنه. خب برای اینکه شما بتونید تفاوت فرونت اند رو با بک‌اند بهتر درک کنید، بیایم با چند تا مثال شروع بکنیم. به عنوان اولین مثال شما فرض کنید یه اتومبیل رو در نظر بگیرید. این اتومبیل از بخش‌های مختلفی تشکیل شده. حالا میتونه مثلا بخش‌هایی از اون اتاق باشه، موتور باشه، گیربکس باشه. میخوایم ببینیم که این رو مقایسه کنیم با فرونت اند و بک‌اند، ببینیم که کدوم قسمتش فرونته و کدوم قسمتش بک‌اند. خب اتاق مسلماً فرونت خواهد بود، اون چیزی که شما باهاش سر و کار دارید. یعنی داخل ماشین میشینید، اون فرمون، راهنما، بوق، دنده، این چیزایی که در واقع شما باهاش سر و کار دارید به صورت فرونت انده و اون موتور و گیربکس در واقع بک‌اند محسوب میشن. حالا اون دنده‌ای که گفتیم به صورت فرونت انده فقط به عنوان ظاهرش فرونت انده. حالا دنده میتونه شکل‌های مختلفی داشته باشه، ولی موقعی که بحث کاراییش پیش میاد پشت صحنه در واقع بک‌انده که وارد عمل میشه، گیربکسه که وارد عمل میشه و دنده عوض میشه، یا همینطور گاز، پدال ترمز، همه اینها اون ظاهر امرش فرونته، ولی وقتی ترمز گرفته میشه اتفاقاتی داره پشت صحنه میفته که اینا توسط بک‌اند داره تأمین میشه. اگه بخوایم یه مثال دیگه ای رو با هم دیگه بررسی بکنیم، مثلا یه رستورانی رو در نظر بگیرید. شما وارد یه رستورانی میشید. خب توی این رستوران یه ظاهری وجود داره، یه دکوراسیونی وجود داره، میز، صندلی و یه سری حالا وسایلی که روی میز هستن. اینا در واقع به عنوان فرونت اند محسوب میشن. بک‌اند کجاست؟ بک‌اند داره توی آشپزخونه اتفاق میفته. یعنی در واقع یه سری مواد اولیه برای تهیه غذا آماده میشه، اینا با هم دیگه ترکیب میشه تا یه غذایی حاضر بشه و برای مشتری در واقع سرو بشه. پس این قسمت بک‌اندش محسوب میشه. باز بخوایم مثال دیگه رو بگیم، مثلا فرض کنید شما یه فیلم سینمایی رو که دارید ملاحظه میکنید، توی این فیلم سینمایی خب شما یه تعداد دارید هنرپیشه رو میبینید، یه سری در واقع لوکیشن رو میبینید. اینا در واقع فرونت اند قضیه است. پشت صحنه چیه؟ عوامل کارگردانی، عوامل نور، فیلمبردارا، اینا در واقع به عنوان بک‌اند محسوب میشن. البته ناگفته نمونه، شما این مثالایی که من خدمتتون گفتم نمیتونیم دقیقاً بیایم با فرونت اند و بک اند مقایسهشون کنیم، بگیم کاملاً
پس توی وب هم فرونت اند و بک اند به این شکله. فقط خواستم یه درکی از تفاوت فرونت و بک اند رو داشته باشید. حالا برای اینکه این درک عمیق‌تر بشه ما میتونیم وارد یه وبسایت بشیم، اون رو به صورت عملی بررسی کنیم. وبسایتی که من براتون انتخاب کردم وبسایت آمازون هستش. پس ما میریم توی وبسایت آمازون با همدیگه بررسی میکنیم که ببینیم توی این وبسایت چه چیزهایی در واقع فرونت اند هستن و چه چیزهایی بک اند. پس اگه موافقید بریم داخل وبسایت و بررسی کنیم. خب بسیار عالی، وارد وبسایت آمازون شدیم. میخوایم تفاوت فرونت و بک اند رو توی این وبسایت ببینیم. خب همونطوری که ملاحظه میکنید الان توی این صفحه از وبسایت آمازون که هستیم یه سری شما کتاب رو ملاحظه میکنید. در واقع من اومدم توی قسمت فروش کتاب آمازون، محصولات زیادی رو میفروشه از جمله کتاب. حالا ما تو قسمت کتابش هستیم. توی این قسمت شما در واقع یه هدر رو اینجا میبینید، قسمت منوها رو میبینید. تمام اینهایی که الان اینجا ملاحظه میکنید قسمت فرونت محسوب میشن، یعنی ظاهر این وبسایت توسط فرونت اند در واقع ساخته میشه. اینکه الان این عکس کتاب ها به چه شکل باشه، من روی این کتاب که قرار میگیرم این حرکتی که ایجاد میشه اینا همه توسط فرونت اند اتفاق افتاده. رنگ بک‌گراند، رنگ نوشته ها، فونت ها، اینا همه با فرونت اند اتفاق میفته. خب جایگاه بکنده الان کجاست توی این صفحه؟ یه سری کتاب اینجا در واقع شما ملاحظه میکنید. خب این کتاب ها داره یه سری اطلاعاتی هستن، نام دارن، نام ناشر دارن، قیمت دارن و یه سری مشخصات دیگه. این اطلاعات توی یه دیتابیس ذخیره شده که این دیتابیس هم روی یه سرور قرار گرفته که اصطلاحاً بهش میگیم دیتابیس سرور. زمانی که من وارد این وبسایت شدم اومدم بخش کتاب ها رو انتخاب کردم و تو اون بخش کتاب اومدم گفتم پروگرامینگ لنگویج رو میخوام. چه اتفاقی افتاد؟ خب این اطلاعاتش روی دیتابیس سرور بود. توسط بک‌اند این اطلاعات از دیتابیس خونده شد، آورده شد سمت براوزر و با فرونت اینجا چیدمان شد که الان من دارم اونها رو میبینم. یا مثلا فرض کنید که بخش‌های مختلفی که اینجا شما دارید می‌بینید، مثلا فرض کنید تاپ ریتد، بخش‌های مختلف، بست سلرز. خب الان این بهترین فروشنده ها از کجا مشخصه که بهترین فروشنده ها کیا هستن؟ اینو باز اطلاعاتشون تو دیتابیس هست. بک‌اند وقتی که درخواست این صفحه میشه این اطلاعات رو از دیتابیس میخونه میاره اینجا و به فرونت تحویل میده. فرونت اینها رو چیدمان میکنه، ظاهر صفحه رو در واقع فرونت داره برای ما میسازه. یا به طور مثال اگر شما اینجا جستجویی رو انجام بدید برای یک کتاب خاص، مثلا من یک کتابی در رابطه با کلا جاوا رو سرچ کنم، این ظاهر فرونته که این در واقع سرچ باکس شما به این صورت در واقع قرار گرفته، با این رنگ، با این آیکون، با این فونت، این دسته‌بندی ها رو اینجا چیدمان کرده. وقتی دکمه سرچ رو میزنیم از اینجا به بعد بک‌اند کارش رو شروع میکنه، یعنی این عبارت جاوا رو میره توی دیتابیس روی سرور جستجو میکنه، اطلاعات مربوط به کتابای جاوا رو در واقع میخونه میاره و بعد فرونت دوباره اونها رو اینجا چیکار میکنه؟ برای ما چیدمان میکنه با این ظاهری که شما میبینید، با این رنگ و بویی که الان شما در واقع ملاحظه میکنید. اینا در واقع این ظاهریه که مربوط به فرونت انده. یا اگر مثلا فرض کنید من این کتاب رو انتخاب بکنم و به فرض میخوام اد تو کارتش کنم، میخوام مثلا فرض کنم خریداریش کنم، تا اینجای کار باز فرونت داره کار میکنه، یعنی اینو به سبد خرید من اضافه میکنه. توی سبد خریدم که میریم این اطلاعات سبد خرید که داره نمایش داده میشه باز کار فرونته، یعنی اینا رو قشنگ چیدمان کرده برای من قرار داده. منتها از جایی که در واقع من دیگه میخوام چک اوت کنم، یعنی پولش رو پرداخت بکنم، ما یه اتصال به سرور مربوط به بانک رو داریم که اینجا دیگه اتصال به سرورهای دیگه که میشه بخش پرداختمون و همچنین امنیت پرداخت، همه اینها توسط بک‌اند داره اتفاق میفته. دیگه فرونت اینجا کاری انجام نمیده. بنابراین اگر بخوایم دسته‌بندی بکنیم شرح وظایف بک‌اند، چون الان اصل موضوع ما بک‌انده، میتونیم بگیم که آقا مدیریت محصولات به عهده بک‌انده. اینکه آقا محصولات رو در واقع
بتونه چیکار بکنیم؟ تو دیتابیس ذخیره میکنیم، اطلاعاتش رو ارسال میکنیم به سمت براوزر. بعد ارزم به حضورتون محصولی رو تعریف میکنیم، محصولی رو ویرایش میکنیم، محصولی رو حذف میکنیم. اینا همه به عهده بک‌اند هستش. یا مثلا سیستم سفارشات، میایم سفارشی رو در واقع ایجاد میکنیم، همونطوری که دیدید الان یک محصولی رو به سبد خریدمون ما اضافه کردیم. حالا پردازش اینها، این که بره مثلا فرض کنید که از موجودی انبار بخواد این رو کسر بکنه یا بخواد در واقع مبلغش رو دریافت بکنه، اینا همه پردازش‌هایی که توسط بک‌اند داره پشت صحنه اتفاق میفته، فاکتوری صادر بشه، اینا همه توسط بک‌اند داره اتفاق میفته. یا مدیریت کاربران، شما خب یه صفحه لاگین دارید، صفحه رجیستر دارید، ظاهر اون صفحه توسط فرونت اند ساخته شده، ولی وقتی که شما اطلاعات رو مثلا میخواید رجیستر کنید توی وبسایت، اطلاعاتتون رو وارد میکنید و دکمه رجیستر رو میزنید، این اطلاعات شما باید بره روی دیتابیس ذخیره بشه. این وظیفه بک‌انده. یا وقتی که لاگین میکنید، یوزرنیم پسوردتون رو میدید، این یوزرنیم پسورد باز روی دیتابیس ذخیره شده توسط بک‌انده که میره چک میشه که ببینه آیا یه همچین یوزری با همچین پسوردی وجود داره که اجازه لاگین رو به شما بده. یا بحث‌های پرداخت، بحث‌های امنیت وبسایت، اینا همه جزء بک‌اند محسوب میشن. پس تا اینجای کار با مثالی که زدیم خواستیم تا یه حدودی بدونیم که فرونت کجای کاره و بک‌اند کجای کاره. حالا برای فرونت در واقع یه سری از زبان‌های برنامه‌نویسی وجود داره که در واقع مثل HTML، مثل جاوا اسکریپت، حالا CSS، اینا رو فقط میگم برای اینکه زمانی که می‌خواستیم وارد مسیر راه بک‌اند بشیم بدونیم که اون پایه مربوط به فرونت، HTML، CSS و جاوا اسکریپت، اونجا تا یه حدودی مورد نیازمون میشه. به خاطر این اسم بردم. خیلی خب، الان دیگه میتونیم بریم وارد بحث بعدیمون بشیم، به سوال بعدیمون برسیم که سوال بعدی این که خب یه بک‌اند کار اگر بخوایم بشیم چه تخصصایی رو باید داشته باشیم. برای به دست آوردن این تخصصا ما مجبوریم که در واقع مسیر راه رو بیایم چیکار کنیم، توضیح بدیم و وارد رودمپ بک‌اند بشیم. خب یک مسیر راه بک‌اند رو با هم دیگه به صورت گام به گام بریم جلو. یعنی اگر شما بخواید تبدیل به یه توسعه دهنده بک‌اند بشید، این مراحلی رو که الان قراره با هم دیگه بررسی بکنیم، این مراحل رو باید طی بکنید. اولین گام که در واقع به عنوان پیش نیاز هم محسوب میشه اینه که شما با اون سیستم عاملی که میخواید کار بکنید یه آشنایی اولیه داشته باشید، با دستورات اولیه‌اش آشنا باشید. حالا این سیستم عاملتون میتونه ویندوز باشه، میتونه مک باشه، میتونه لینوکس باشه، هر کدوم این سیستم عاملا که هست شما باید با اون دستورات پایه‌ایش در هر صورت آشنا باشید. یعنی مثلا فرض کنید بتونید که فایلی رو کپی کنید، فایلی رو حذف کنید، فولدری رو بسازید، فایل‌هایی رو داخلی فولدر قرار بدید و این دستورات اولیه. مثلا برنامه‌ای رو بتونید نصب کنید، نصب برنامه اونقدر براتون غریب نباشه. با صفحه کلید یه آشنایی اولیه داشته باشید. یعنی قبل از شروع اگر آشنایی ندارید با سیستم عاملتون، بهتره که یه وقت کوتاهی بذارید این مهارت رو کسب بکنید تا توی مراحل بعدی راحت‌تر بتونید پیش برید. خب مرحله بعدی مرحله تحت عنوان این که شما باید یه آشنایی کلی با اینترنت داشته باشید، اصطلاحاتش رو در واقع تا یه حدودی بشناسید. حالا چرا این نیاز هستش؟ من یه مثال براتون میزنم. شما فرض کنید به عنوان یه فردی میخواد به عنوان راننده ماشین جای استخدام بشه. خب این حالا علاوه بر اینکه حالا رانندگی باید بلد باشه، اون یه بحث جداگانه تخصصی کار خودشه، ولی به هر حال یه پیش نیازهایی رو هم لازم داره. مثلا اینکه اولا با منطقه آشنا باشه، تو اون منطقه‌ای که میخواد رانندگی بکنه اون منطقه رو تا یه حدودی بشناسه. یه سری کار اولیه، مثلا فرض کن اصطلاحات مربوط به ماشین، اینکه اگر ماشین با پنچر بشه حداقل در حد اینکه بتونه پنچرش رو خودش بگیره رو در واقع بدونه. حالا شما به عنوان یه برنامه نویس در واقع بک‌اند کلاً سر و کارتون با سمت سروره
بنابراین باید یه سری اصطلاحات مربوط به اینترنت رو بدونید. برنامه‌ای که دارید می‌نویسید یه برنامه تحت وب خواهد بود. بنابراین شما باید با یه سری اصطلاحات، مثلا فرض کنید که اصلا اینترنت چی هست، به چه شکل داره کار میکنه، یا مثلا پروتکل مهمی که توی وب داره استفاده میشه تحت عنوان HTTP، یه آشنایی اولیه با اون پیدا بکنید. آقا مثلا فرض کن شما وقتی وارد یه وبسایتی میشید، خب یه URLی داره، یه آدرسی داره با مفهوم در واقع نام دامنه، این آدرس، اینا باید در واقع یه آشنایی اولیه داشته باشید. این که مثلا اصطلاحاتی رو ما توش به کار میبریم، میگیم آقا مثلا هاستش، مثلا میخوایم یه هاست خوب پیدا بکنیم، خب یه هاست خوب منظور چیه؟ بنابراین یه سری اطلاعات اولیه رو به عنوان پیش نیاز قبل از اینکه وارد مراحل تخصصی تر بشیم تو این مسیر، شما باید اینا رو آموزش ببینید. حالا میتونید از کتاب‌های مختلف استفاده کنید، مقاله‌های زیادی هست، توی اینترنت سرچ بکنید همین مطالبی رو که خدمتتون گفتم و در واقع توی این قسمت براتون آوردم، اینا رو جستجو بکنید، سرچ بکنید مطالب، حالا یا فارسی، انگلیسی، یا هر زبانی که براتون راحت تره، یه در واقع اطلاعات اولیه رو به دست بیارید تا توی بقیه مسیر راحت تر بتونید پیش برید. خب رسیدیم به قدم سوم که در واقع یه مرحله بسیار مهم، اونم انتخاب زبان برنامه‌نویسی بک‌اند هستش. توی شروع من یه وبسایتی رو بهتون معرفی میکنم تحت عنوان در واقع تیوب ایندکس. وارد این وبسایت میشیم، یه مقدمه ای رو اول با هم دیگه بررسی میکنیم، بعد میایم ببینیم که برای انتخاب زبان برنامه‌نویسی بک‌اند چه معیارهایی رو باید در نظر بگیرید. خب وارد وبسایت شدیم، اینجا آدرس URLش رو میتونید ملاحظه بکنید. توی این وبسایت در واقع زبان‌های برنامه‌نویسی رو با رنکینگش به صورت سال به سال و حتی ماه به ماه مقایسه میکنه. حالا این مقایسه میتونه میزان استفاده از اون زبان‌های برنامه‌نویسی باشه، بازار کارشون باشه، ولی در مجموع میتونه تا یه حدودی به ما کمک کنه توی انتخاب زبان برنامه‌نویسی برای بک‌اند. خب همونطوری که اینجا میبینید الان این زبان‌های برنامه‌نویسی به ترتیب اومده. مثلا پایتون توی اکتبر 2023 در واقع رتبه 1 رو داشته. این رو نسبت به همین ماه تو سال 2022 مقایسه کرده، اونجا هم در واقع رتبه 1 رو داشته، زبان برنامه‌نویسی پایتون. زبان سی رو میبینید، خب دو بعد از اون سی پلاس پلاس رو میبینیم که رتبه 3 رو در حال حاضر توی اکتبر 2023 داشته. توی 2022 یعنی در واقع سال گذشته تو همون ماه رتبه 4 رو داشته. به همین ترتیب جاوا، سی شارپ، جاوا اسکریپت، ویژوال بیسیک، PHP و یه تعداد زبان برنامه‌نویسی دیگر تا این پایین میبینیم که این 20 زبان برنامه‌نویسیه که توی در واقع این ماه اومدن با هم دیگه مقایسه شدن. حالا ما تعداد زبان برنامه‌نویسی خیلی زیادی داریم، منتها الان معیار ما انتخاب زبان برنامه‌نویسی برای بک‌انده. تمام این زبان‌ها یا حداقل این 20 تا زبانی که اینجا حالا رتبه بندی شده رو که می‌بینید به درد در واقع بک‌اند نمیخورن. حالا کدوماش میتونه برای بک‌اند استفاده بشه؟ من اونا رو یکی یکی به شما میگم. مثلا پایتون میتونه به عنوان یه زبان برنامه‌نویسی برای بک‌اند انتخاب بشه. میام همینطور پایین، جاوا همینطور میتونه انتخاب بشه، سی شارپ میتونه انتخابتون باشه، جاوا اسکریپت میتونه باشه، PHP میتونه باشه. میام پایین تر، گو بله میتونه به عنوان زبان برنامه‌نویسی برای بک‌اند باشه. میایم پایین تر، بعد روبی میتونه باشه و در واقع راست هم میتونه باشه. پس اینها حالا میتونن جزء اون مجموعه زبان‌های برنامه‌نویسی باشن که شما یکیش رو باید انتخاب بکنید و طبق اون حالا تو مراحل بعد در واقع اون فریم ورکی هم که مخصوص ایناست باید مطابق با این انتخاب بشه. یعنی این مرحله مهمیه. وقتی زبان برنامه‌نویسی انتخاب میشه پایتون، ما تو قدم‌های بعدی باید یه فریم ورک انتخاب کنیم که اون فریم ورک کاملا وابسته است به این زبان برنامه‌نویسی که انتخاب میکنید. حتی میتونه
انتخاب بانک اطلاعاتی که در آینده قراره حالا تو مراحل بعدی خدمتتون میگم رو هم تحت تاثیر قرار بده. خب این در واقع رنکینگی بود که حالا 100% نمیتونید روش در واقع حساب کنید که حالا چقدر دقیقه، ولی به هر حال یه وبسایت معتبره که بهش به عنوان یک مرجع برنامه‌نویسا میتونن مراجعه بکنن. پس تا اینجای کار ما اومدیم یه تعداد از این زبانهای برنامه‌نویسی رو مشخص کردیم که بتونیم برای بک‌اند انتخاب بکنیم. منتها حالا کدوم رو انتخاب بکنیم از بین این زبانهای برنامه‌نویسی؟ ببینید، برای انتخاب زبان برنامه‌نویسی شما باید معیارهای مختلفی رو در نظر بگیرید. اینکه اولا که خب بازار کار خب میتونه خیلی برای شما مهم باشه. مثلا فرض کنید برای افرادی که حالا توی ایران در حال حاضر دارن کار میکنن، خب حالا مثلا زبان برنامه‌نویسی مثلا مثل راست ممکنه که بازار کار چندانی نداشته باشه. خب این باید یه معیار مهم برای شما باشه. در هر صورت شما دارید این تخصص‌ها رو یکی یکی کسب میکنید که بعد بتونید ازش استفاده کنید، وارد بازار کار بشید. یا فرد دیگه‌ای که توی یک کشور خاص دیگه زندگی میکنه، اون هم باید تحقیق کنه، بازار کارش رو ببینه. مثلا شما میتونید یکی از معیاراتون اینه که به یکی از وبسایت‌های که توی ایران هست، مثلا اگر توی ایران زندگی میکنید، مثلا مثل جاب اینجا، برید به اونجا مراجعه کنید، درخواست کاری رو برای بک‌اند کارا ببینید بیشتر تو چه حوزه‌ایه. این میتونه مثلا یک انتخاب برای شما باشه، میتونه کمک کنه به انتخابتون. ولی در مجموع اینجا الان یه سری زبان‌های برنامه‌نویسی هستن که خب خیلی قدرتمندن، چه داخل ایران چه خارج از ایران، با استقبال خیلی خوبی روبرو شدن، مثل پایتون، مثل حالا سی شارپ، مثل جاوا اسکریپت، PHP. اینا در واقع زبانه‌ای هستن که شما میتونید روشون حساب بکنید. منتها به هر حال باید انتخابتون رو اینجا انجام بدید. اینطور نیستش که نیاز داشته باشید حالا مثلا 2 تا زبان یا 3 تا زبان، یک زبان رو انتخاب میکنید، میرید جلو. معمولا روال اینطوریه. حالا درسته که بعداً یه خورده حرفه‌ای تر بشید، بنا به دلایلی ممکنه که بخواید سوئیچ کنید روی زبان برنامه‌نویسی دیگه، یا یه زبان برنامه‌نویسی دیگر رو هم در کنار زبان اصلیتون بخواید کار بکنید. حالا این مسئله نیست، هستن افرادی که 2-3 زبان برنامه‌نویسی کار کردن، شاید بعضیا بیشتر، ولی عرفش به این شکلی که شما الان توی این مرحله باید یک زبان برنامه‌نویسی رو انتخاب بکنید. میگم موقعیت جغرافیایی، اون جایی که در واقع زندگی میکنید، محیط در واقع، مثلا فرض کنید مثال بزنم، ممکن مثلا یه فردی باشه توی سازمانی دارید کار میکنید، میخواید ارتقای شغلی بگیرید، یعنی مثلا فرض کنید که میخواید شروع کنید، بهتون گفتن که آقا شما برید مثلا برای برنامه‌نویسی بک‌اند، ما به شما زمان میدیم، هزینه‌شو پرداخت میکنیم که مثلا در آینده بتونید به عنوان یه بک‌اند کار تو سازمانمون کار کنید. خب اونجا ممکنه مثلا خود سازمان براتون مشخص کنه که در واقع اون نرم افزاری که داره تولید میکنه یا وبسایتی که در واقع میخواد بیاره بالا با چه زبانی باشه. خب اون دیگه خودشون مشخص کردن و دیگه کاری از دست شما بر نمیاد. ولی برای انتخاب و حالا تجربه‌ای که من دارم، اگر تو ایران هستید میتونید مثلا در حال حاضر روی سی شارپ حساب خوبی باز بکنید، روی پایتون میتونید حساب خوبی نسبتاً باز بکنید برای انتخاب اولین زبان بک‌اندتون. PHP بازار کار خوبی داره که گفتم یه راهش اینه که شما توی جاب اینجا یا اگر خارج از کشور هستید با سایت‌های دیگه‌ای داریم که میتونید به اونجا مراجعه کنید، بازار کار رو در واقع حتما بررسی بکنید که بعدش بتونید از اون زبان برنامه‌نویسی انتخاب کنید. در هر صورت هر کدوم از این زبان‌های برنامه‌نویسی که انتخاب میشن، شما باید توجه کنید که یه مراحلی رو باید از پایه شروع کنید برید جلو. مثلا فرض کنید که هر زبانی رو که انتخاب کردید، دستورات پایه‌اش رو باید باهاش آشنا بشید، دستورات شرطیش، بعد با حلقه ها کاملا آشنایی پیدا کنید، آرایه ها همینطور. بعد از اون کار با حالا فانکشن، متد، هر زبانی ممکنه که مثلا تو سی شارپ یا جاوا ما میگیم متد، توی پایتون یا توی PHP میگیم فانکشن، فرقی نمیکنه. اینا رو در واقع باید یاد بگیرید. بعد تو اون زبان باید مراحل پیشرفته ترش رو هم در واقع بخونید. مثلا فرض کنید که بیایید بحث اکسپشن هندلینگ رو بخونید، بحث کار با فایل ها رو بدونید. عرضم به حضورتون
حالا تا مراحل مثلا فرض کنید با کالکشن ها کار کنید. اگر مثلا پایتون هست برای خودش لیست داره، تاپل داره، دیکشنری داره، اینا رو باید روش مسلط بشید، کامل کار بکنید، یه آشنایی مختصری با بحث ترید ها پیدا بکنید و در واقع حتی یه سری مباحث پیشرفته تر در اون زبان رو هم باید کار بکنید. یعنی در این حد باید روی اون زبان برنامه‌نویسی مسلط بشید تا بعد کم کم به مرحله بعدی بتونید قدم بردارید. پس اینا مسائلی که شما باید حتما در نظر بگیرید برای انتخاب زبانتون، چون از اینجا دیگه کار اصلی شما به عنوان حالا کسی که میخواد تو مسیر بک‌اند قدم برداره شروع میشه. خب گام بعدی انتخاب یه بانک اطلاعاتی رابطه‌ایه. این که بانک اطلاعاتی چیه؟ بانک اطلاعاتی در واقع مثل یه مخزن میمونه که داده های شما رو به صورت منظم توی خودش ذخیره میکنه و هر زمان که نیاز باشه شما میتونید اون داده ها رو جستجو بکنید، میتونید واکشی کنید، بهش دسترسی داشته باشید، میتونید ازش گزارش بگیرید. بنابراین بانک اطلاعاتی جایگاه مهمی توی این مسیر بک‌اند ما خواهد داشت. شما یه وبسایتی رو در نظر بگیرید، یه وبسایت فروشگاهی که داره یه سری کالا رو به فروش میرسونه. خب این کالاها خودشون یعنی در واقع خودشون، منظور نامشون، مشخصاتشون، قیمتشون، اینا کجا باید ذخیره بشن؟ داخل یه بانک اطلاعاتی ذخیره میشن که هر زمان نیاز بود شما مثلا میگید لیست کالاها رو به من نشون بده، یا مثلا فرض کن جزئیات این کالا رو نشون بده، یا یه کالایی رو جستجو میکنید، قیمتش رو در واقع فیلتر میکنید، میگید مثلا از این قیمت تا این قیمت لیست کالاها رو بیار. همه اینها گزارشات متنوعیه که از داخل اون بانک اطلاعاتی یا دیتابیس شما در واقع داره گرفته میشه. حالا برای انتخاب بانک اطلاعاتیتون یه مقداری تا یه حدودی شما وابستگی به اون زبان برنامه‌نویسی بک‌اندی که انتخاب کردید دارید. مثلا اگر سی شارپ رو انتخاب کردید، معمولا سی شارپ کارا بانک اطلاعاتیشون رو اسکیول سرور انتخاب میکنن. یا اگر مثلا زبان برنامه‌نویسیتون پایتون، میتونه مای اسکیول باشه، یا اگر جاواست باز میتونه بانک اطلاعاتی شما مای اسکیول باشه. پس باید دقت بکنید تو انتخاب بانک اطلاعاتی رابطه ایتون که اون هماهنگی لازم رو در واقع با زبان برنامه‌نویسیتون داشته باشه. گرچه زبان‌های برنامه‌نویسی تقریبا با اکثر این بانک‌های اطلاعاتی میتونن ارتباط برقرار کنن. پس این یه نکته‌ای که باید بهش شما توجه بکنید. بانک اطلاعاتیتون باید هماهنگ با زبان برنامه‌نویسیتون باشه. خب رسیدیم به گام پنجم که در واقع کار با دیتا استراکچر یا همون ساختمان داده هاست. توی این مبحث شما در واقع با یه سری از مباحث پیشرفته تر برنامه نویسی آشنا میشید. بیشتر جنبه در واقع ساختاری داره، بیشتر جنبه الگوریتمیک داره، با الگوریتم‌های مهم مثلا فرض کنید که باینری سرچ یا انواع اقسام روش‌های سورت. حالا ممکنه مثلا یکی دو روش رو توی اون زبان برنامه نویسی که انتخاب کردید یاد گرفته باشید. اینجا بقیه روش‌های سورت رو در واقع آموزش خواهید دید. عرضم به حضورتون با مباحثی مثل لینک لیست، با بحث مثلا فرض کن تری، گراف، اینا همه آشنا میشید که اینا در واقع نیازهای برنامه نویسی ما هستن که باید این بحث رو با قدرت تمام دنبال بکنید، به خاطر اینکه منطق برنامه نویسی شما و روش برنامه نویسی شما رو میتونه مستحکم‌تر کنه و در ادامه بهتون خیلی کمک خواهد کرد. خب گام ششم ما در واقع فراگیری گیت و گیتاب هست. گیت یه ورژن کنترله. در واقع شما برنامه‌تون رو که روی دستگاه خودتون می‌نویسید، وقتی میاد اون رو ذخیره می‌کنید، امکان این رو برای شما گیت به وجود میاره که بتونید نسخه‌های مختلفی از پروژه‌تون رو داشته باشید که اگه احیانا یه جایی مثلا اگر من پشیمون شدم خواستم به یه مرحله عقب‌تر برگردم، میتونم در واقع این کار رو انجام بدم. گیت هاب هم مورد نیازه، به خاطر اینکه شما میتونید همون پروژه‌ای رو که توی گیت داشتید در واقع ارسال کنید روی وبسایت گیت هاب و در واقع به صورت اشتراکی دیگران هم بتونن با شما روی اون پروژه کار بکنن. اگر مثلا فرض کنید که مشکلاتی توی کد هست، دیگرانی که البته شما مجوزش رو میتونید بهشون بدید، میتونن مشارکت کنن، تغییراتی رو روی برنامه شما ایجاد کنن، پیشنهاداتی رو بدن.
بنابراین این دوتا گیت و گیتاب مورد نیاز کار شما هست. هم وقتی که دارید تیم گروپ کار میکنید بهش نیاز دارید، هم اگر دقت کرده باشید آگهی‌های استخدام رو اگر نگاه بکنید خیلی از شرکت‌ها در واقع تقاضا دارن از افراد که وقتی میان برای درخواست استخدام حتما با گیت و گیتاب آشنایی داشته باشن. پس این مرحله رو هم به خوبی بگذارید تا بتونید وارد مرحله بعدی بشید. گام هفتم آشنایی با مباحث پیشرفته تر سیستم عامله. حالا چرا شما نیاز دارید به این موضوع؟ به خاطر اینکه اولا به عنوان یه توسعه دهنده بک‌اند شما وقتی که پروژه‌تون رو در واقع به اتمام میرسونید اون رو باید روی سرور قرار بدید. حالا ممکنه این سرور یه سرور اختصاصی یا ددیکیتد باشه و اینجا شما با سیستم عامل سر و کار دارید. حالا ممکنه سیستم عامل رو هم حتی نیاز باشه که خودتون نصب بکنید. بنابراین باید تخصصی تر با اون سیستم عاملی که دارید کار میکنید آشنا باشید. مشکلاتی ممکنه برای سیستم عامل پیش بیاد، باید بتونید اون مشکلات رو برطرف کنید. از طرف دیگه توی برنامه نویسی شما نیازمند این هستید که ساختار رم و در واقع مدیریت حافظه رو که به عهده سیستم عامل هست بیشتر باهاش آشنا باشید، به خاطر اینکه بتونید با کمبود حافظه مواجه نشید. ساختار رو اگر بهتر بشناسید بهتر میتونید برنامه نویسی کنید. یا باید مثلا فرض کنید زمانی که دارید با برنامه‌های سنکرون یا آسنکرون کار میکنید، با برنامه‌های در واقع به نوعی موازی دارید کار میکنید و سر و کارتون با تردها خواهد بود، باز اینجا نیاز داره که شما آشنایی بیشتری روی مباحث حافظه داشته باشید. بنابراین اینجا جاییه که شما باید سیستم عاملتون رو دقیق تر بشناسید، حتی شروع به فراگیری شبکه هم بکنید. به عنوان یه بک‌اند، یعنی در واقع توسعه دهنده بک‌اند، شما نیاز دارید اطلاعات اولیه شبکه رو داشته باشید. ببینید شما توی برنامه نویسیتون یکی از مباحثی که بسیار مهمه برای وبسایتی که در واقع می‌نویسید مسئله امنیته. شما باید امنیت اون وبسایت رو و داده‌هایی که روی اون وبسایت هست رو تامین کنید. خب این تا یه حدودی باز وابسته به این میشه که اطلاعات شبکه‌ای خوبی داشته باشید، اطلاعات مربوط به سیستم عاملتون در واقع قوی باشه. پس توی این بخش شما مباحثی رو که خدمتتون عرض کردم رو باهاش آشنا بشید، یه خورده تخصصی تر کار کنید تا در ادامه راه بتونه به شما کمک بیشتری بکنه. خب میرسیم به گام هشتم، طراحی و پیاده سازی یه پروژه نرم افزاری. ببین الان توی این مرحله شما دیگه آماده اید که اون داشته هاتون رو تبدیل کنید به یک پروژه نرم افزاری. از یه طرف زبان برنامه نویسی رو خوندید و اونجا ارتباطاتش رو با بانک اطلاعاتی آموختید، خود بانک اطلاعاتی رو هم بلدید. پس میتونید توی این مرحله یک پروژه رو اجرا بکنید. حالا درسته که تجربه آنچنانی ندارید، برای اینکه بتونید مثلا فرض کنید بدونید چه پروژه‌ای رو میتونید اجرا بکنید، میتونید مثلا فرض کنید که به گوگل پلی، اپ استور، حالا بازار، هر جایی که در واقع اپ‌های موبایل هست مراجعه کنید. اونجا میتونه جای مناسبی باشه برای شما. یه دونه از همون اپ‌ها رو برای خودتون چیکار بکنید؟ دانلود بکنید. حالا این میتونه مثلا فرض کنید یه برنامه مثلا مادر خرج باشه، نمیدونم امانت کتاب باشه، راه اندازی مثلا فرض کن یک کتابخونه مثلا فرض کن به صورت نرم افزاری که کتاب رو امانت بده و امانت بگیره. هر چیزی که یه طرفش هم حتما دیتابیس داشته باشه. یا یه مثلا فرض کنید که نرم افزار مالی خیلی ساده بنویسید. در هر صورت این داشته‌هاتون رو باید به عنوان یک پروژه اجرا بکنید که تمام این تجربیاتتون جمع بشه. اولین پروژهتون رو اجرا بکنید. توی این پروژه تمام اون کمی و کاستیاتون در واقع میتونه برطرف بشه و بعد وارد مرحله بعدی بشید. گام نهم در واقع فراگیری HTML، CSS و جاوا اسکریپت. خب اینها در واقع پایه‌ای ترین مباحث برای فرونت اند کارا هستن. خب شما به عنوان یه بک اند کار چرا باید اینا رو یاد بگیرید؟ ببینید شما زمانی که یه وبسایت رو راه اندازی میکنید، این وبسایت از دو گروه اصلی تشکیل میشه. یه گروه فرونت اند کاران، یه گروه هم در واقع بک اند کاران. حالا ممکنه گروه های دیگه هم در کنار
این پروژه هستن، ولی مهمتریناشون این دو دستن. خب فرونت اند کارا که قبلا من توضیح دادم تو همین ویدیو که تفاوتشون با بک اند در واقع به چه شکل هست. منتها خب اونا بخش فرونت رو که میزنن در اختیار شما میذارن، شما که بک اند کارید. بنابراین شما باید حداقل اطلاعات رو از HTML، CSS و جاوا اسکریپت داشته باشید تا در واقع بتونید این ارتباط رو با اونها برقرار کنید. خیلی از مواقع اصلا شما API می نویسید، سرویس هایی رو می نویسید که از طریق این سرویس ها میتونه اطلاعات رد و بدل بشه بین فرونت و بک اند. پس اینجا یه نیازی هست برای یه بک اند کار که حداقل اطلاعات رو از فرونت داشته باشه که اون حداقل اطلاعات از فرونت همین HTML، CSS و جاوا اسکریپت. پس توی این مرحله حتما این سه تا عنوانی رو که خدمتتون گفتم، حالا نمیخواد اونقدر به صورت تخصصی کار کنید، ولی در هر صورت باید باهاش آشنایی داشته باشید که در آینده براتون مشکلی پیش نیاد. خب رسیدیم به گام دهم که یک گام بسیار مهم و در واقع نسبتاً طولانی مدت تر فراگیریش، اونم انتخاب فریمورک در واقع مناسب و مطابق با زبان برنامه نویسی که قبلا انتخاب کردیم. ببینید من الان یه تعداد فریمورک رو براتون اینجا قرار دادم، منتها دیگه اینجا شما انتخاب سختی ندارید، به خاطر اینکه زبان برنامه‌نویسی که انتخاب کردید فریمورکش رو هم باید اینجا مطابق با اون انتخاب بکنید. مثلا به فرض اگر شما توی زبان‌های برنامه‌نویسیتون C# رو انتخاب کردید، الان برای انتخاب فریمورکتون باید مثلا فرض کنید ASP.NET Core MVC رو انتخاب کنید. اگر اونجا زبان برنامه‌نویسیتون پایتون بود، خب اینجا در واقع باید جنگو رو مثلا میتونید انتخاب بکنید. اگر PHP بود اینجا لاراول رو انتخاب میکنید و به همین ترتیب من توی این قسمت براتون لیست فریمورک هایی که مطابق با زبان‌های برنامه‌نویسیتون بوده رو قرار دادم، میتونید اونا رو ملاحظه بکنید. حالا توی فریمورک داستان به چه شکله؟ ببینید شما اون زبان برنامه‌نویسی که یاد گرفتید رو نمیتونید باش وبسایت طراحی کنید. اون فقط یه پایه‌ای شد برای اینکه وقتی وارد فریمورک میشید بتونید با اون فریمورک ارتباط برقرار کنید. یعنی اگر یکی مستقیم بدون اینکه زبان برنامه‌نویسی بلد باشه وارد فریمورک بشه، مثلا بخواد ASP.NET Core یاد بگیره، خب این حتما موفق نخواهد بود، به خاطر اینکه جای دستوراتی که داره استفاده میکنه C# خواهد بود و نیاز داره که شما قبلا C# رو خونده باشید. حالا این فریمورک در واقع بخشی هستش که میتونه اون قسمت بک‌اند یا در واقع طراحی وبسایت رو برای شما انجام بده. بنابراین شما هم به زبان برنامه‌نویسی نیاز داشتید که قبلا توضیح دادم، الان باید فریمورک رو انتخاب کنید که به عنوان یک بک‌اند کار بتونید قسمت بک‌اند وبسایت رو بنویسید. خب رسیدیم به گام 11. توی این قسمت بهتره که شما با یه بانک اطلاعاتی NoSQL هم آشنایی پیدا بکنید. خب تعداد بانک‌های اطلاعاتی NoSQL زیاد هستش، من مهمتریناشون رو براتون اینجا قرار دادم، میتونید ملاحظه بکنید که یکی از اینها رو اگر انتخاب بکنید و کار کنید میتونه مناسب باشه، به دلیل اینکه توی بعضی از پروژه ها ممکنه که شما علاوه بر اینکه بانک اطلاعاتی در واقع رابطه ایتون رو یا هم ریلیشنال رو ممکنه داشته باشید، امکان داره که بخواید از یه بانک اطلاعاتی NoSQL هم استفاده کنید و یا اصلا توی پروژه باشه که کلا بانک اطلاعاتیتون NoSQL باشه. پس از الان میتونید روی اون کار بکنید که در آینده یه بانک اطلاعاتی رابطه‌ای رو بلد باشید و یه دونه هم در واقع NoSQL که این میتونه براتون مفید باشه در آینده. خب قبل از اینکه گام بعدی رو با هم دیگه بررسی کنیم، لازمه که من اینجا یه نکته‌ای رو در واقع به شما بگم. اونم اینه که بعد از اینکه شما فریمورک رو کامل کار کردید و مسلط شدید روش، این شانس رو دارید که جذب بازار کار بشید. یعنی میتونید از این به بعد به دنبال کار بگردید بدون اینکه هنوز وارد گام‌های بعدی بشید. البته من این توصیه رو نمی کنم، اون بستگی به شرایط اون فرد داره. یعنی اگر بتونه گام‌های بعدی رو هم بره جلو، خب میتونه در واقع کار بهتری رو پیدا بکنه.
یا مثلا بعضی ممکنه که بعد از فریم ورک برن جذب بازار کار بشن، تو اون شرکتی که کار میکنن حالا بقیه مراحل رو یواش یواش یاد بگیرن، از بالا دستاشون یاد بگیرن، خودشون مطالعه کنن و کار بکنن و در واقع مسائل فنی که بهش نیاز دارن خودشون رو تقویت بکنن. ببینید همونطوری که بازار کار خوبی داره بک‌اند، باید بدونید که زحمت بیشتری هم نسبت به حالا خیلی از شاخه‌های برنامه‌نویسی باید براش بکشید تا به اون نقطه خوب برسید، مثلا به عنوان یک سینیور در واقع توی شرکت کار کنید. اینم باید بدونید که الان که بخواید جذب بازار کار بشید به عنوان یک جونیور خواهید بود. حالا هرچی میره جلوتر مثلا ممکنه بعد از گذشت 1 سال 2 سال مثلا ارتقا پیدا کنید بشید میدل و بعد از اون باز با تجربه بیشتر تبدیل به یه سینیور بشید که همه در واقع دارین کار بک‌اند رو انجام میدید. منتها خب حالا هر کی نسبت به درجه‌ای که داره مدیریت بیشتری میکنه روی پروژه، در واقع مسئولیت بیشتری رو روی پروژه خواهد داشت، کارهای تخصصی تری. مثلا سینیور خب کارهای تخصصی تر رو انجام میده، جونیور کارهای باز یه مقدار ساده تر توی اون بخش بک‌اند رو انجام میده. این رو فقط خدمتتون عرض کردم که اینطور نیست که شما باید حتما از گام اول تا گام آخر رو کامل بگذرونید بعد تازه بتونید جذب بازار کار بشید. بعد از فراگیری فریم ورک شما میتونید جذب بازار کار بشید. من تو توضیح دادم دیگه شرایطش رو خدمتتون. خب رسیدیم به گام 12. ببینید توی گام 12 شما یه سری مباحث وجود داره که با بعضیاش در واقع توی فریم ورکتون آشنایی پیدا کردید و کار کردید. مثلا با API اومدید توی فریم ورک آشنا شدید، کار کردید. اینجا باید به صورت تخصصی در واقع با این API که براتون قرار دادم توی این قسمت ملاحظه میکنید آشنایی بیشتری پیدا بکنید، با یه سریاش باید کار بکنید چون بسیار مبحث مهمی هستش API توی برنامه‌نویسی بک‌اند. در واقع خیلی از موقع‌ها شما توسط API یا این سرویس ها ارتباطاتتون رو با حالا سایر وبسایت‌ها برقرار می‌کنید یا با بخش فرانت اندتون برقرار می‌کنید. بنابراین باید روی API کاملا تسلط داشته باشید. بحث دیگه که باید باز به صورت تخصصی تر اینجا روش کار بکنید بحث کشینگ هستش. ببینید شما موقعی که اطلاعات رو مثلا فرض کنید که یه وبسایتی دارید میخواید اطلاعاتی رو به صورت گزارش، مثلا یه سرچی انجام میشه، یه گزارشی گرفته میشه، خب این اطلاعات روی سرور داخل دیتابیسه، این اطلاعات در واقع منتقل میشه به براوزر و در واقع نمایش داده میشه. خب اگر مثلا فرض کنید که یک مشتری بیاد مثلا عبارت مثلا پایتون رو بخواد توی یه وبسایتی سرچ کنه، یه وبسایتی که مثلا آموزش‌های مختلفی داره از جمله پایتون. خب وقتی می‌نویسه پایتون ما یه سری در واقع اطلاعات رو برمی‌داریم از داخل دیتابیس و میاریم به اون کاربر نشون میدیم. خب کاربر دیگری هم ممکنه دوباره این پایتون رو بخواد سرچ کنه. دوباره اگر ما بخوایم همین کار رو بکنیم، دوباره بریم سراغ دیتابیس، اطلاعات رو از روی سرور بخونیم، یعنی در واقع باید از تو دیتابیس یه کوئری بزنیم، این اطلاعات رو بخونیم، تمام اون آموزش‌های پایتون رو بگیریم و بیاریم نمایش بدیم، خب این یه مقدار کار رو کنتر میکنه. اینجا بحث کشینگ پیش میاد که شما میتونید مثلا خیلی از اطلاعات رو بیارید روی حافظه کشش بکنید که اگر فرد دیگری مثلا اومد پایتون رو سرچ کرد به جای اینکه دیگه مستقیم بره سراغ دیتابیس از کش بخونه این اطلاعات رو بیاره. پس کشینگ مسئله مهمیه توی بک‌اند که شما باید کامل روی اون مسلط باشید. بحث دیگه که باید روش کار بکنید بحث وب سکیوریتیه. خب شما یه وبسایت دارید، کلی اطلاعات روشه، ممکنه اطلاعات مالی باشه، اطلاعات افراد باشه، باید واقعا رو امنیت این کامل کار بکنید، یعنی انواع مثلا حملات رو باش آشنایی داشته باشید، مقابله با اون حملات رو بلد باشید تا در واقع بتونه اطلاعات شما مصون بمونه. وگرنه اگر این اطلاعات در واقع اگر اطلاعات مهمی باشه، اگر اطلاعات حیاتی باشه، به قول معروف به سرقت بره، ببینید چه صدمه‌ای در واقع وبسایت شما، شرکت شما در واقع بهش وارد میشه. بنابراین توی این مباحث همونطور که اینجا براتون قرار دادم روی تک تکش به صورت تخصصی کار کنید چون کاملا جزئی از کار بک‌اند است و باهاش همیشه تقریبا سر و کار دارید. گام 13 آشنایی با چند روش مهم تست نرم افزار. خیلی خوب.
به یه مبحث مهم دیگه رسیدیم. شما یه کارخونه رو در نظر بگیرید، یه کارخونه اتومبیل سازی. به نظر شما امکان پذیره که در واقع اتومبیل ساخته بشه بدون اینکه تست بشه؟ تست نشه چه اتفاقی ممکنه بعداً بیفته؟ خب توی نرم افزار هم همینطوره. وقتی که شما نرم افزاری رو می‌نویسید، در واقع اصلا یه تیم هست به نام تیم تستر که در واقع میان بخش‌های مختلفی رو برای تست نرم افزار می‌نویسن. شما به عنوان یه بک‌اند کار باید حداقل روش‌های تست رو بلد باشید. من این حداقل روش‌های تست رو براتون اینجا قرار دادم. همونطوری که ملاحظه می‌کنید، مثلا فرض کنید که تست‌های مهمی که میتونید انجام بدید اینتگریشن تست هست، یونیت تست هستش، فانکشنال تستینگ هست. روش‌های تست خیلی زیاد هست، ولی شما حداقل‌ها رو یا این مهم‌هاش رو باید در واقع بلد باشید تا بتونید اون بخشی از کار که به عهده شما هست رو خودتون تست بکنید. گفتم گرچه اگر کار به صورت تخصصی باشه، کار بزرگی باشه، پروژه نسبتا بزرگی باشه، اصلا یه تیم جداگانه در واقع تستر داریم که وظیفه‌شون تست نرم افزار خواهد بود، برای اینکه قبل از اینکه اصلا اون کار بره بالا باید شما کامل کار رو تست بکنید، نه اینکه مثلا کار بیاد بالا تازه اونجا مشکلاتش و خطاهاش تازه بخواد خودش رو نشون بده. بنابراین تست هم یه بخش بسیار مهمه که باید روش وقت بذارید. گام 14 فراگیری الگوهای طراحی یا دیزاین پترنز. ببینید دیزاین پترن ها ما تقریبا یه چیز هولوش 22-23 تا الگوی طراحی داریم که من در واقع لیستش رو براتون اینجا قرار دادم. میتونید ملاحظه کنید توی پلیلیست خانه برنامه‌نویسان در واقع چنلمون اگر نگاه بکنید، من دیزاین پترن رو اصلا آموزش دادم. میتونید آموزشاشو اگر نیاز داشتید اونجا ملاحظه بکنید. حالا خود دیزاین پترن به چه شکل هستش؟ ببینید شما برنامه‌نویسا توی برنامه‌نویسیشون در واقع به مسائلی برخورد میکنن، به مشکلاتی برخورد میکنن که این مسائل در واقع میتونه مشترک باشه بین خیلی از برنامه‌نویسایی که توی دنیا هستن. اصطلاحاً میگیم آقا چرخ رو دوباره اختراع نکنید. اومدن در واقع برای هر کدوم از این مسائلی که شما میتونید باش مواجه بشید یه سری راه حل، یعنی یه راه حل استاندارد در نظر گرفتن که برنامه‌نویسا دیگه موظفن که یه خودشون نیان مثلا به صورت سلیقه‌ای برای حل اون مسئله باش برخورد کنن، از اون الگویی که در واقع نوشته شده و همه روش در واقع اجماع دارن، کل دنیا روش اجماع داره، از اون الگو برای حل مسئلهشون استفاده کنن که اینا در واقع شده تقریبا 22 تا الگو که شما به مرور باید با این الگوها آشنا بشید. حالا یه نمونهشو بخوام خیلی سریع بگم، مثلا فرض کنید نوع سینگلتونش که حالا به عنوان اولین الگو ما اون رو آموزش میدیم، میگیم آقا فرض کنید شما یک کلاسی دارید که میخواید فقط یک آبجکت بشه از روش گرفت، یعنی نشه بیش از یک آبجکت گرفت. چی کار باید بکنیم؟ این به عنوان الگوی سینگلتون شناخته میشه. مثلا یه کلاس مدیر عامل داریم، میخوایم که بیشتر از یک آبجکت نتونیم ازش بگیریم. یعنی فرضمون اینه که میگیم آقا خب هر شرکتی یه مدیر عامل که بیشتر نداره، پس 2 تا آبجکت نمیتونه معنی پیدا کنه. حالا این الگو در واقع میاد راه حلی رو به ما ارائه میکنه که وقتی اون رو پیاده سازی میکنیم این امکان رو به ما میده که از اون کلاس بیش از یک آبجکت نتونیم بگیریم. گام 15 فراگیری الگوهای معماری نرم افزار. برای اینکه بتونیم یه درکی از الگوهای معماری نرم افزار داشته باشیم یه مثال میزنم براتون. شما در نظر بگیرید یه ساختمونی رو قراره در واقع بسازید. خب توی این ساختمون باید اولا که اندازه اتاق‌ها، آشپزخونه، حمام، همه اینا مشخص بشه، ابعادش مشخص بشه. تو مرحله بعدی باید مصالحی که در واقع میخوایم استفاده بکنیم، از سنگ، چوب، چی میخوایم در واقع استفاده بکنیم، این مصالح باید برای ما مشخص بشه. سیستم گرمایش، سیستم سرمایش، برق‌رسانی، همه اینا در واقع باید مشخص شه و ارتباطاتش. حالا وقتی میایم توی نرم افزار خب باید تعیین بشه که ما چه ماژول هایی توی این در واقع نرم افزاری که داریم تولید میکنیم داریم. مثلا یه بخش مدیریت داریم، یه بخش مثلا فرض کنید ارتباط با مشتری داریم، یه بخش دیگه کاربران رو داریم. یعنی این ماژول ها رو مشخص کنیم. بعد از اینکه مشخص کردیم
بیایم بگیم خب حالا این ماژول ها در واقع چه موادی میخواد براش استفاده بشه. یعنی چی؟ یعنی در واقع مثلا چه زبان برنامه‌نویسی میخوایم در نظر بگیریم، چه فریم ورکی میخوایم در نظر بگیریم، چه بانک اطلاعاتی میخواد استفاده بشه و در واقع تو مرحله بعد ارتباطات بین اینها به چه شکل باید برقرار بشه، داده ها چطوری باید توی دیتابیس ذخیره بشن و به چه شکل باید واکشی بشن، مسئله امنیت، در واقع امنیت داده ها به چه شکل میخواد تأمین بشه. همه در واقع داره معماری نرم افزار رو تشکیل میده. حالا ما روش‌های مختلفی داریم برای معماری. این روش‌ها رو من براتون توی این قسمت آوردم، میتونید دونه دونه‌شون رو ببینید. الان توی مرحله تخصصی هستید. البته ما یه رول داریم تحت عنوان معمار نرم افزار که اون دیگه تجربه بسیار زیادی داره. وقتی یه پروژه تعریف میشه، اون در واقع موظف هستش که بیاد معماری سیستم رو با توجه به نیازهای پروژه مشخص بکنه. منتها شما هم به عنوان یه بک‌اند کار باید با روش‌های معماری آشنایی داشته باشید. حالا تو پروژه‌ای که یه مقدار مثلا فرض کنید که کوچیک‌تر هستش، در واقع این نقش رو میتونه اون سینیور که در واقع یه بک‌اند دیولپر هستش انجام بده. بنابراین با این معماریایی که من الان اینجا براتون قرار دادم، شما حالا احتمالاً با یکی دو تاش تا الان آشنا شدید. توی فریم ورکی که کار میکردید، اون فریم ورک مبتنی بر یکی از این معماری ها بوده، ولی در مجموع شما باید معماری ها رو بشناسید تا بتونید در واقع پروژه ها رو قوی‌تر و بهتر طراحیش بکنید. خب توی گام 16 در واقع یه سری موارد ضروری دیگر رو در واقع گنجوندم که یه برنامه‌نویس بک‌اند به اونها نیازمنده. شما فرض کنید یه وبسایتی رو که می‌نویسید، تو بخش سرچش اگر داده‌های زیادی تو دیتابیستون باشه، شما وقتی می‌خواید سرچ کنید به هر حال با روش‌های معمولی کار به درستی انجام نمیشه و سرعت جستجو اونقدری که باید باشه نخواهد بود و در واقع ممکنه دقتش هم اونقدر بالا نباشه. بنابراین روش‌های مختلفی اومده که یکی از این روش‌ها مثلا فرض کنید که روش تحت عنوان الاستیک سرچ که میتونید از اون استفاده کنید برای جستجوهای حرفه‌ای ترتون، که خب یه برنامه‌نویس بک‌اند باید با این آشنایی داشته باشه. به هر حال تو طراحی وبسایتش همیشه معمولاً دیگه سرچ رو خواهیم داشت و باید بتونه از اونها استفاده کنه. یا بحثای دیگه مثلا فرض کنید خب تا اینجا با پروتکل HTTP آشنا شده که یه پروتکل تحت وب. پروتکل مهم دیگه تحت وب تحت عنوان وب سوکت داریم که خب باید بدونه اون رو باهاش آشنا باشه، بتونه باهاش کار کنه، تفاوتش رو با HTTP بدونه. مثلا توی HTTP شما درخواستتون رو میفرستید، یه ریکوست میفرستید و بعد این درخواست قطع میشه، یه ریسپانس برای شما میاد. باید بدونید که آقا مثلا وب سوکت به چه شکل هستش. اون مثلا درخواست تقریبا مدت زمان داره، یعنی اتصال برقرار تو امان میتونه درخواست رو بفرسته و پاسخ رو بگیره بدون اینکه این اتصال قطع بشه. اینها رو در واقع باید روش مسلط بشید که تو پروژهاتون بتونید ازش استفاده بکنید. و حالا بحث‌های مختلف که اینجا گذاشتیم، مثلا فرض کنید که اینجا دیگه باید یه خورده تخصصی تر با اون وب سرور آشنا باشه، بدونه که آقا مثلا وب سرور بخش حالا سخت افزاریش به چه صورته، بخش نرم افزاریش به چه شکله. چون شما در واقع به طور کلی یه وب سرور دارید، این سمت هم براوزر درخواست رو میفرسته به وب سرور. قسمت سخت افزاری وب سرور اول درخواست رو میگیره، بعد قسمت نرم افزاری اون رو دریافت میکنه. رو فرض کنید شما تقاضای داکیومنت کردید، میره این داکیومنت رو که روی وب سرورتون حالا ممکنه باشه ممکنه هم نباشه رو جستجو میکنه. اگر پیدا کرد برای وب سرور، برای براوزر ارسال میکنه. اگر نبود همون خطای معروف 404 رو ارسال میکنه مبنی بر نبودن. بنابراین یا مثلا فرض کنید که استاتیک مثلا وب سرور به چه شکل، داینامیک وب سرور چه، اینا اصطلاحاتیه که دیگه باید مطالعه کنید، کار کنید، عملاً باهاش در واقع کار بشه که دیگه تقریباً تسلط کامل پیدا بکنید روی بک‌اند و انشالله بتونید که پروژه خیلی خوبی رو پیاده سازی بکنید. امیدوارم خستتون نکرده باشم. گام های مقدار زیاد بود، منم زیاد صحبت کردم، ولی خب چاره ای نبود، نیاز بود که گفته بشه. توی مرحله بعدی
حالا در واقع بازار کار بک‌اند رو میخوام براتون در واقع تا یه حدودی باز بکنم داخل ایران و خارج از ایران که به چه شکل درآمد متوسط یه بک‌اند کار هست. خب قبل از اینکه بخوایم در واقع به میزان درآمد متوسط یه توسعه دهنده بک‌اند در واقع بپردازیم، قبلش من اون در واقع زمانی رو که طول میکشه تا یه فرد بتونه به یه توسعه دهنده بک‌اند تبدیل بشه رو با هم یه بررسی بکنیم. ببینید زمان دقیقی نمیشه مشخص کرد، ولی اگر با برنامه ریزی باشه، به فرض اگر شما هفته 6 ساعت مثلا کلاس برید، یعنی از پایه شروع بکنید، اون زبان برنامه نویسی رو مثلا انتخاب بکنید، بخواید شروع بکنید برید جلو. بعد از اینکه حالا اون دروس پایه‌تون تموم شد که دروس پایه میتونه خود اون زبان برنامه نویسی باشه، بخش ادوانسش باشه، آبجکت اورینتدش باشه، اینها رو در واقع کار بکنید، با دیتابیس ریلیشنالتون کار کنید، ارتباط بین دیتابیس با اون زبان برنامه نویسی رو برقرار بکنید. بعد از اون وارد مرحله بعدی بشید، مثلا HTML و جاوا اسکریپت و CSS رو در واقع یاد بگیرید و بعد فریم ورک رو انتخاب بکنید و فریم ورک رو به پایان برسونید. حالا فرض کنیم که مراحل انقدر باشه، تقریبا اگر هفته 6 ساعت شما کلاس برید میتونه حدود تقریبا 1.5 سال زمان ببره تا به اون مرحله‌ای که میتونید جذب بازار کار بشید برسید. البته همه اینها به صورت تقریبی هست. این که میگم هفته 6 ساعت در واقع کلاس برید و این دوره رو بگذارید باید به طور مداوم باشه، یعنی وقفه‌ای بینش نیفتاده باشه. و حالا 6 ساعت که کلاس میرید خب مسلماً 2 تا 3 برابرش حداقل باید خودتون مطالعه کنید. ولی برای یه برنامه‌ریزی اگر بخوایم در نظر بگیریم حدوداً به این شکله. به طور میانگین همین حدود تقریباً 1.5 سال تا 2 سال زمان میبره تا شما بتونید در واقع به توسعه دهنده بک‌اند تبدیل بشید. حالا ممکنه که مثلا فردی باشه که عجله داشته باشه، زمان بیشتری بذاره، در هفته میزان ساعت بیشتری رو مثلا فرض کنید که کلاس بره، خب اون میتونه این زمان رو تقلیل بده، ولی میانگینش به این شکل هستش. خب توی این بخش میرسیم به میزان درآمد یا میزان حقوق یه توسعه دهنده بک‌اند. من اینجا یه سایتی رو براتون آوردم، همونطوری که اینجا ملاحظه میکنید من در واقع عبارت بک‌اند دیولپر رو جستجو کردم. حالا توی یونایتد استیت هستش. توی این قسمت که میایم پایین‌تر میزان متوسط درآمد سالیانه رو توی امریکا برای یه بک‌اند دیولپر مشخص کرده، $159,000. حالا تقریبا بگیم $160,000 در سال، حداقلش $108,000 و بیشترین مبلغ سالیانش $234,000 هستش. عرضم به حضورتون حالا میتونیم مثلا فرض کنید که این قسمت که میایم الان برای شهرهای مختلف مثلا آمده توی بوستون گفته که 130 تا در واقع موقعیت شغلی وجود داره، میانگینش رو گفته $162,000 در سال برای شهرهای مختلف. اینا رو میتونید بعدا خودتون ملاحظه بکنید که حالا ما همون مثلا میزان میانگین رو در نظر بگیریم، تقریبا $160,000 در سال. این سایت در واقع این اطلاعات رو به شما داده. شما میتونید حالا توی اینترنت هم سرچ بکنید، توی وبسایت های دیگه‌ای که در واقع میزان حقوق رو مشخص کردن خودتون یه بررسی دقیق‌تری رو داشته باشید یا بروزتری رو داشته باشید. عرضم به حضورتون این برای خارج از کشور. و بخوایم اگر داخل ایران رو ببینیم از سایت جاب اینجا استفاده کردم. توی این قسمت توسعه دهنده بک‌اند رو نوشتم، توی دسته‌بندی هم وب برنامه‌نویسی و نرم افزار. و توی این قسمت فیلترینگ هم اومدم از 5 میلیون تومان به بالا رو تیک زدم، چون اگر اینو تیک نزنید خب خیلی از مشاغل همین بک‌اند رو که میاره حقوقش رو مشخص نکرده. من اینو تیک زدم که حقوقا رو با هم دیگه ببینیم. خب از بالا برنامه‌نویس بک‌اند حالا مثلا زده امروز قرارداد تمام حقوقش 24 میلیون تومان در ماه هستش. برنامه‌نویس ارشد بک‌اند 16 میلیون تومان از حقوق از شروع شده.
برنامه‌نویس ارشد بک‌اند، در واقع سینیور بک‌اند دیولپر، قرارداد تمام وقت تهران، حقوق از 35 میلیون تومان. حالا میگم دیگه اینجا یه مقدار متفاوته، یعنی متنوع. اینجا 35 میلیون تومان داره، اینجا هم در واقع همون سینیور رو میخواد، منتها حقوق زده از 12 میلیون تومان. باز مورد دیگه توی اصفهان برای، حالا البته این فول استکه، باید اینا رو رد کنیم، بریم سراغ دوباره بک‌اند، برنامه‌نویس ارشد بک‌اند، قرارداد تمام وقت 22 میلیون تومان. باز یه برنامه‌نویس ارشد بک‌اند، حقوق از 30 میلیون تومان. و به همین ترتیب شما میتونید حقوقا رو خودتون در واقع توی این وبسایت ها بررسی بکنید. بسیار عالی. مسیر راه بک‌اند رو به پایان رسوندیم. امیدوارم که واقعا خستتون نکرده باشم، چون ویدیو خیلی طولانی شد. تا ویدیو بعدی شاد و سلامت باشید.